بی بی سی. 3:30 بامداد در لندن، 7 صبح در تهران. سلام، جلال فرهنگ هستم و این چشمانداز بامدادی بی بی سی است. در برنامه امروز نطق سالانه دونالد ترامپ را در کنگره آمریکا بررسی می‌کنیم که در آن با حملات لفظی تازه‌ای به حکومت ایران از کشتن قاسم سلیمانی دفاع کرد. می‌شنویم از تازه‌ترین آمار مربوط به شیوع ویروس کرونا در چین که حاکی‌ست طی 24 ساعت گذشته در تعداد افراد آلوده به ویروس یک جهش بزرگ دیگر صورت گرفته. در ایران شورای عالی سیاست‌گذاری اصلاح طلبان اعلام کرده که در انتخابات آتی مجلس در حوزه انتخابیه تهران فهرستی ارائه نمی‌دهد، اما به احزاب اصلاح طلب اختیار داده که به عنوان حزب یا ائتلافی از احزاب فهرست ارائه دهند. در گفتگوی وضعیت اصلاح طلبان را در انتخابات پیش رو بررسی می‌کنیم و در کنار سایر مطالبمون روزنامه‌های تهران رو هم ورق می‌زنیم. فعلا مشروع خبرها از فیروزه اکبریان. سلام و صبح بخیر. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در نطق سالانه خود در کنگره در حملات لفظی تازه‌ای به حکومت ایران از کشتن قاسم سلیمانی فرمانده سابق نیروی قدس سپاه پاسداران دفاع کرد. آقای ترامپ ساعتی پیش در این سخنرانی همچنین از خطیمش خود در برابر ایران از جمله تشدید تحریم‌های اقتصادی حمایت کرد. کامبیز فتاحی از واشنگتن گزارش می‌دهد. دونالد ترامپ قاسم سلیمانی را بیرحم‌ترین قصاب رژیم ایران خواند، هیولایی که به گفته او هزاران نظامی آمریکایی را در عراق کشته و معلول کرده بود. رئیس جمهوری آمریکا همچنین با اشاره به اعتراضات آبان ماه گذشته در ایران گفت شاهد بلند شدن صدای مردم سربلند ایران علیه حاکمان به گفته او سرکوبگر بوده. حکومتی که به گفته او باید تلاش برای دستیابی به سلاح هسته‌ای و گسترش تروریسم را متوقف کند. تازه ترین آمارها از چین نشان می دهد که شمار افراد آلوده به ویروس کرونا به بیش از 24,000 مورد رسیده. 490 نفر هم جانشان را از دست داده اند. با این حال سازمان بهداشت جهانی گفته این ویروس هنوز به مرحله همگیر جهانی نرسیده. به گفته سازمان بهداشت جهانی تنها 1% از موارد آلوده در خارج از چین دیده شده اند. این سازمان اقدامهای چین برای مقابله با این ویروس را در جلوگیری از پخش آن مؤثر دانسته. در همین ارتباط دیشب سخنگوی وزارت خارجه ایران از پرواز هواپیمای حامل دانشجویان و شهروندان ایران از ووهان چین به تهران خبر داد. نتایج نسبی شمارش آرا در انتخابات درونی حزب دموکرات در ایالت آیووای آمریکا نشان می‌دهد که پیت بوتجج و سناتور برنی ساندرز از سایر رقبا پیش افتادند. انتخابات آیووا دوشنبه شب انجام شد. سینا علی نژاد گزارش می‌دهد. اولین رأی‌گیری ایالتی در مرحله مقدماتی انتخابات درونی حزب دموکرات با هرج و مرج همراه بوده است. شمارش آرا در آیووا ظاهراً به علت نقصی در سیستم‌های کامپیوتری دچار مشکل شد و با گذشت 24 ساعت هنوز به طور کامل اعلام نشده. با این حال شمارش 62% حوزه‌ها نشان می‌دهد که پیت بوتجج، نامزد جوان این رقابت‌ها که قبلاً شهردار شهری کوچک در ایندیانا بوده، با تقریباً 27% آرا پیشتاز است. بعد از او سناتورها برنی ساندرز و الیزابت وارن در جایگاه‌های دوم و سوم قرار می‌گیرند. و رئیس جمهوری ترکیه می‌گوید به نیروهای دولتی سوریه اجازه نمی‌دهد که پیش از این در منطقه در کنترل شورشیان در استان ادلب پیشروی کنند. هشدار رجب طیب اردوغان پس از آن است که 8 نیروی نظامی ترکیه در این منطقه کشته شدند. آقای اردوغان همینطور گفته ترکیه و روسیه که در جنگ 9 ساله سوریه از مخالفان بشار اسد حمایت می کنند باید برای حل اختلافهایشان راهی پیدا کنند. سلام و صبح بخیر. به چشم‌انداز بامدادی چهارشنبه 16 بهمن برابر با 5 فوریه خوش آمدید. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در نطق سالانه خود در کنگره در حملات لفظی تازه‌ای به حکومت ایران از کشتن قاسم سلیمانی فرمانده سابق نیروی قدس سپاه پاسداران انقلاب اسلامی دفاع کرد. آقای ترامپ در این نطق که بخش اعظم آن به مسائل داخلی آمریکا اختصاص داشت از سیاست‌های دولت خود از جمله تشدید تحریم‌های اقتصادی علیه ایران دفاع کرد. رئیس جمهور آمریکا همچنین با تاکید بر اینکه من به وعده‌هایم عمل می‌کنم یادآور شد که 6 روز پیش پیمان تجاری تازه‌ای را به جای پیمان تجاری آمریکای شمالی نفتا امضا کرده است. کامبیز فتاحی همکارم از دفتر بی بی سی در واشنگتن با ماست تا بیشتر بشنویم در این مورد. کامبیز سلام، از صحبت‌های آقای ترامپ در مورد ایران برامون بگو. اول اینکه درباره کشتن قاسم سلیمانی دقیقاً چی گفت؟
خب بخش کوچکی از صحبت و نوت آقای ترامپ در مورد ایران بود و میشه گفت تقریبا نصفی از این بخش کوچک در مورد ایران هم در مورد قاسم سلیمانی بود و قبل از اینکه درباره کشتن آقای سلیمانی بخواد صحبت کنه درباره یکی از قربانیان او صحبت کرد، یکی از گروهبانان ارتش آمریکا در عراق که به گفته او در بمبگذاری‌های جاده‌ای در سال 2008 میلادی در عراق کشته شد و گفت که شخصی که مسئول کشته شدن این گروهبان بوده قاسم سلیمانی بوده و جالب اینجاست که زن و فرزند این گروهبان و این نظامی آمریکایی رو هم دعوت کرده بود در کنگره آمریکا، جز مهمانان ویژه او بودند و بعد به آقای قاسم سلیمانی اشاره کرد و او رو گفت که بی‌رحم‌ترین قصاب حکومت ایران کسی بوده که بگو هیولایی که به گفته او هزاران نظامی آمریکایی رو در عراق باعث معلول شدن و کشته شدنشون شده بوده، از جمله ظاهرا با همین بمب‌های جاده‌ای و شبه نظامیان عراقی، و همینطور گفت که آقای سلیمانی در ماه دسامبر یعنی قبل از کشته شدن علیه نیروهای آمریکایی رو در عراق عملیاتی رو هدایت می‌کرد و در یک عملیات دقیق هدف قرار گرفت و کشته شد و به گفته او که به روب افکنی شیطانی او برای همیشه پایان داده شد. و به هر حال صحبت از قاسم سلیمانی در نطق رئیس جمهوری آمریکا بعد از صحبت آقای ترامپ درباره رهبر داعش شد، بنابراین بعد از اینکه به مسئله کشتن رهبر داعش ابوبکر بغدادی اشاره کرد بعد سراغ ایران رفت و در مورد قاسم سلیمانی هم اشاره کرد که به نظر میاد این دو رو یعنی کشتن رهبر داعش و بعد هم کشتن فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران رو جز دستاوردهای بزرگ خودش میدونه که در هر دو مورد هم دو خانواده رو آورده بود که یکی در سوریه کشته شده بودند فرزندشون، دیگری در کسی که در عراق و از نظر آقای ترامپ قربانیان اینها مهمانان ویژه بودند در این نطق و در مورد هر دو صحبت کرد و به حال با این صحبتش نشون داد که یک بار دیگه این کشتن آقای سلیمانی رو جز دستاوردهای مهم دولتش میدونه و دیگر در نطق سالانه خودش اون رو به صورت بسیار پررنگی در موردش صحبت کرد. و یک محور دیگه این صحبتاش هم بحث تحریم ها بود، تحریم های اقتصادی علیه ایران، در این مورد و خط مشی کلیش در برابر ایران چی گفت؟ درباره ایران به نظر میاد نسبت به سال قبل قدری نرمتر صحبت کرد. چه در نطق سال گذشتهش اگر بخوایم صحبت کنیم صحبت از گفت که حکومت ایران یک دیکتاتوری فاسد هست و از الفاظی از این دست استفاده کرده بود، در این نطق حداقل این واژه رو به کار نبرد. البته به اعتراضات ماه آبان اشاره کرد، گفت که شاهد این بودیم که صدای مردم ایران علیه حاکمان به گفته او سرکوبگر بلند شده، به گفته او رژیم ایران باید تلاش برای دستیابی به سلاح هسته‌ای همینطور گسترش تروریسم و ویرانگری و در منطقه رو در واقع کنار بگذاره، به دنبال منفعت رساندن به مردم خودش باشه. در مورد تحریم‌ها اشاره کرد، بار دیگر به این اشاره کرد که اون رو به نظر میاد دستاوردهای مهم خودش میدونه که به گفته او اقتصاد ایران در وضع بدی است، اما به نظر میاد در مورد دولت مردان ایران صحبت کرد که اونها یا خیلی به گفته آقای ترامپ مغرورند یا خیلی احمق به گفته او که کمک بخوان که نخواستن تا به حال، و حال گفت آمریکا ما گفت آماده ایم و باید دید آنها یعنی حکومت ایران دولت ایران چه راهی رو انتخاب خواهد کرد، انتخاب با خودشونه. این صحبت آقای ترامپ بود. به حال در قسمت کوچکی از این نطق که به ایران اشاره کرد به حال خیلی مشخصا از تحریم‌ها دفاع کرده، از عملکردش دفاع کرده، از کشتن آقای سلیمانی هم دفاع کرده، اما به نظر میاد نسبت حداقل به سال گذشته قدری در قسمتی که به مسئله تحریم هاست یا مسئله اینکه حالا حق توپ در زمین ایران است، قدری به نظر میاد لحن آقای ترامپ در نطق امسالش حالا به هر دلیلی نسبت به سال گذشته ملایم‌تر بوده. ممنون از کامیز فتایی همکارم که از دفتر بی بی سی در واشنگتن با ما صحبت می‌کرد. اما برای بررسی بیشتر سخنرانی رئیس جمهوری آمریکا در ارتباط هستیم با آرام حسامی، استاد علوم سیاسی در کالج مونتگومری ایالت مریلند. آقای حسامی خیلی خوش آمدید به برنامه. الان با همکارم در واشنگتن صحبت می‌کردیم که چکیده ای از صحبت‌های آقای ترامپ در مورد ایران رو برامون گزارش کرد. در سخنرانیش آقای ترامپ بخش کوچیکی رو به ایران اختصاص داد در قسمت سیاست خارجی، ولی در همین بخش دیدیم که بحث کشتن قاسم سلیمانی رو پررنگ کرد و همینطور مسئله تحریم‌ها علیه ایران. ارزیابی شما از لحن آقای ترامپ در مورد ایران و صحبت‌هایی که کرد چه بود؟
ببینید خب این State of the Union دو تا هدف داره. یکی این که در واقع دستاورد این سه سال گذشته رو به آمریکا و دنیا نشون بده، و دوم این که برنامه آینده رو، یعنی حالا 4 سال آینده یا 5 سال آینده رو در حقیقت رونمایی کنه. از این نظر، از نظر سیاست خارجی، شاید بزرگترین دستاورد دولت آقای ترامپ همین در حقیقت کشته شدن بغدادی و قاسم سلیمانی بوده. بنابراین این مشخص بود کسی که در حقیقت شعار انتخاباتیش اول آمریکاست، این دو تا مسئله رو مطرح میکنه. لحن صحبت راجع به ایران، درست گفتن خبرنگار شما، یکم فرق کرده. من فکر میکنم در مذاکره رو باز گذاشتن که در حقیقت ایران بر سر یه دوراهی بایستی انتخاب کنه که یا بیاد در واقع پای میز مذاکره یا اینکه ما ادامه میدیم. از رژیم چنج و در حقیقت تغییر رژیم و اینا صحبتی نبود، و خب این خیلی فرق میکنه با صحبتایی که سال پیش کرده. این برداشت هست که سخنرانی سالانه رئیس جمهوری آمریکا در سالی که انتخابات در پیش هست، در واقع در تمهای کمپین انتخاباتی او رو داره به شکلی پررنگ میکنه. اگر این فرض درست باشه، به نظر میاد که آقای ترامپ کمپین خودش رو در مجموع میخواد روی محورهای اقتصادی متمرکز کنه. برداشت شما چی بود؟ بله، این در واقع درسته. این در حقیقت به طور رسمی کارزار مبار یا مبارزات انتخاباتی شروع میشه، چون این در حقیقت این State of the Union یکی از مهمترین سخنرانی هایی که پرزیدنت توی در حقیقت کنگره آمریکا انجام میده. بله، از این فرصت استفاده میکنن، این کار رو انجام میدن. 100% با آماری که امروز از گلاب بیرون اومده، محبوبیت ایشون حدود 49% هست، و بیشتر این هم در حقیقت مردمی بودن سیاست های اقتصادی ایشون بیشتر از 64% محبوبیت داشته. این آمار امروز هست از گلاب. بنابراین به طور مشخص این دستاورد بزرگی است، و بنابراین اونی که دیدید 10-15-20 دقیقه اول تمام دستاوردهای اقتصادی این دولت رو اعلام کردن. اما فقط این مسئله نبود، یعنی شما برای که بتونید انتخابات رو ببرید، فراموش نکنید که فردا سنای آمریکا رأی میده برای در حقیقت رأی گیری برای استیضای آقای ترامپ. بنابراین دقیقاً در همین مورد میخواستم ازتون بپرسم، انتظار میره سنای آمریکا در رأی آقای ترامپ رو از اتهامات استیضا تبرئه کنه؟ با توجه به این مسئله و این دفاع سرسختی که از آقای ترامپ دیدیم در سخنرانیش از عمل کردش، فکر میکنید چقدر زیر پای آقای ترامپ محکمه در سالی که انتخابات قرار برگزار بشه؟ بله، ببینید، در هر صورت 3 دفعه این اتفاق در آمریکا افتاده که یک پرزیدنت ایمپیچ شده، استیضا شده. اما رأی فردا نخواهد بود. ببینید، یعنی رأی گیری خواهد شد، ایشون محکوم نخواهند شد. حتی اگه دیدید چند روز پیش 51 رأی هم دموکرات‌ها نداشتن توی سنا یا تمام سنا که بتونن شواهد و یا شاهدانی رو ارائه بدن. بنابراین بدون شک ایشون محکوم نمیشه. اما این مسئله که در حقیقت پیش رو هست، مبارزات کارزاری و انتخاباتی است که آیا مردم و بیشتر اونایی که غیر وابسته حزبی هستن ببینن آیا در خودشون میبینن که 4 سال دیگه به این پرزیدنسی ادامه بدن. و برای همین هم است که آقای ترامپ مجبور است که علاوه بر اون بیس و ریپابلیکن ها، یعنی در حقیقت جمهوری خواه ها، اون آماری که عرض کردم خدمتتون، 94% جمهوری خواه ها در حقیقت باز آمار امروز هست، از ایشون طرفداری کردن و حمایت کردن. بنابراین برای اینکه انتخابات رو ببرن، ایشون به اون بیس یا اون اساس حزب احتیاج دارن که اونو دارن. اما بایستی گروه های دیگه مثل سیاه پوستا، مثل در حقیقت مهاجرین رو، اینها رو هم داشته باشن، که همونجور که دیدید در تم صحبتشون به این موازه هم اشاره کردن. ولی این موزلیه. بله، بایستی مردم ایران، مردم آمریکا تصمیم بگیرن که آیا این راهی است که میخوان برن، و آیا 4 سال دیگه در حقیقت منافع آمریکا و منافع مملکت رو در بر داره یا نه. و همین سوال به قول آمریکایی‌ها سالی 1 میلیون دلاریه. ممنونم از شما، آرام حسامی، استاد علوم سیاسی در کالج مونتگومری ایالت مریلند.
برنامه رو با یک گزارش بین‌المللی ادامه می‌دهیم. تازه‌ترین آمار در چین هاکی است که طی 24 ساعت گذشته در تعداد افراد آلوده به ویروس کرونا یک جهش بزرگ دیگر صورت گرفته. بر اساس این آمار تعداد افرادی در چین که ویروس به آنها سرایت کرده از 19500 به بیش از 24000 مورد افزایش پیدا کرده و تعداد قربانیان بیماری هم به 490 نفر رسیده است. در همین حال سازمان بهداشت جهانی میگوید تدابیر اتخاذ شده توسط چین برای مقابله با شیوع ویروس کرونا فرصتی به وجود آورده تا از ایجاد بحرانی جهانی جلوگیری شود. در حالی است که پیشتر مقام‌های چینی در خصوص نحوه مدیریت بحران کرونا هدف انتقادات گسترده‌ای قرار گرفته بودند. مهرنوش بورزیایی گزارش می‌دهد. سازمان بهداشت جهانی در پی گسترش ویروس کرونا وضعیت اضطراری جهانی اعلام کرده. ما این همه میگوید این ویروس هنوز به یک ویروس تازه همه‌گیر جهانی تبدیل نشده. به جز دو نفر تمامی تلفات این بیماری در چین روی داده. یک نفر در هنگ کنگ و دیگری نیز در فیلیپین از این بیماری جان دادند. از 31 دسامبر زمانی که این ویروس برای اولین بار تشخیص داده شد تا کنون 24324 مورد ابتلا به بیماری در چین تایید شده. دکتر تدروس گبریسوس مدیر سازمان بهداشت جهانی هشدار داده که خطر گسترش ویروس فراتر از مرزهای چین و در سطح جهانی هنوز جدی است و کشورهای جهان باید برای این احتمال خود را آماده کنند. تدروس گبریسوس: باید توجه کرد که 99% موارد در چین هستند و 97% از کشته شدگان در استان هوبی در این کشورند. این بیماری هنوز و بیش از هر چیز یک وضعیت اضطراری در چینه. ما به همکاری نزدیک با دولت چین و حمایت از تلاش‌های آنها برای مقابله با گسترش ویروس ادامه می‌دهیم. این بهترین شانس موفقیت ما برای جلوگیری از تبدیل شدن این بیماری به یک بحران جهانیه. صحبت‌های آقای گبریسوس یک روز بعد از آن ایراد شده که رهبری ارشد چین به وجود قصورات و کمبودهایی در نحوه واکنش دولت به این بیماری اذعان کرد. دولت چین در این حال متهم شده در مواردی تلاش کرده خطر این ویروس را کم رنگ جلوه دهد و یا خبر آن را محرمانه نگه دارد. به جز چین دست کم 176 مورد ابتلا به کرونا در کشورهای دیگر جهان گزارش شده. به گفته کمیسیون ملی بهداشت چین حدود 80% از کسانی که بر اثر ابتلا به این ویروس جان دادند بالای 60 سال داشتند و 75% از آنها سابقه بیماری‌های قلبی عروقی یا دیابت داشتند. سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده 27 مورد ابتلای انسان از انسان با این ویروس در کشورهای دیگر نیز گزارش شده. ویروس کرونا باعث عفونت شدید دستگاه تنفسی می شود و معمولاً اولین نشانه آن سردرد و بعد سرفه خشک است. اغلب کسانی که به این ویروس مبتلا شدند در صورت رسیدگی به احتمال زیاد سلامتی کامل خود را به دست خواهند آورد. در آمریکا شرکت هواپیمایی یونایتد گفته پرواز خود را به هنگ کنگ از 8 فوریه به مدت 12 روز به حالت تعلیق درمی آورد. تایوان اعلام کرده از روز جمعه ورود تمام کسانی را که شهروند تایوان نیستند ولی در 14 روز گذشته به چین سفر کردن را ممنوع خواهد کرد. مهرنوش پورزیایی گزارش می‌داد. اما در ایران بحث بر سر تداوم پروازها بین ایران و چین همچنان ادامه دارد. وزیر راه میگوید که تصمیم گیری در این باره به عهده وزارت بهداشت و وزارت خارجه است. این در حالی است که پیشتر وزارت بهداشت به متوقف نشدن پروازها اعتراض کرده بود. همزمان سخنگوی وزارت خارجه ایران در توییتی از پروازی خبر داده که دانشجویان و سایر شهروندان ایرانی ساکن شهر ووهان چین را به ایران باز می‌گرداند. عباس موسوی در پیامش نوشت که این شهروندان ایرانی در سلامت کامل رهسپار ایران شدند. شهر ووهان در استان هوبی چین کانون شیوع ویروس کرونا بوده و به همین دلیل ایرانیانی که از این شهر به کشورشان باز می‌گردند، آنطور که مقامات ایران اعلام کردند، مدتی در قرنطینه قرار خواهند گرفت. اما شهروندانی که از نقاط کم خطر به ایران باز می‌گردند در شرایطی متفاوت قرار دارند. علی قلی‌زاده شهروند ایرانی ساکن شهر حفه چین که به تازگی به ایران بازگشته از تجربه و مشاهداتش می‌گوید. من تو شهر حفه زندگی می‌کنم و ولی دیشب پروازم از شانگهای بود و تقریبا یک ساعته که رسیدم منزل مشهد. ولی من شرایطی که هم خود حفه شاهد بودم و دوستان شهرهای دیگه در تماس بودیم، ببینید عمده مردم داخل خونه هان ولی سوپرمارکت ها بازه،
امکانات غذایی کاملا فراوان و با قیمت مناسب هست. البته یکی دو روز توی شهر صرفا ووهان مواد غذایی کم بود، بعد توی ووهان همین مشکل برطرف شد. سوپرمارکت ها، داروخونه ها و بیمارستان ها بازه. مجتمع های مسکونی، ورودی مجتمع های مسکونی نگهبان هایی هستش با اسکنر های که دمای بدن رو اندازه میگیره، چون میدونیم مهمترین در حقیقت علامت این بیماری تب هست. ورودی های همه پاسایش ها، حالا پاسایش هایی که باز بود، ورودی های دانشگاه ها، این باز دوباره همین اتفاق میافتاد، یعنی چکاپ میشدن افراد و خب چکاپ های در حقیقت بیشتر در ورودی و خروجی ایستگاه راه آهن بود. توی فرودگاه به وضعیت همینطور بود. خب شما برای بازگشت به ایران سفرتون رو چطور برنامه ریزی کردید؟ به هر حال مشکلاتی هست الان برای رفت و آمد به چین. 4 پرواز ویژه برای بازگشت ایرانی در نظر گرفته بودن، البته بلیت فروشی میشد، ولی خب با توجه به این که پروازها خیلی سریع اعلام شد، شاید بالغ بر 90% ایرانی‌های ساکن چین غیر از شهر ووهان نتونستن که برگردن. خب ما هم با توجه به اینکه برنامه داشتیم تقریبا 3 هفته یا 1 ماه دیگه برگردیم، مجبور شدیم با یکی از این پروازها بیایم. 3 پرواز انجام شده، پرواز شانگهای، پکن و شنجن به تهران با هواپیمای ماهان دیشب بوده. 1 پرواز از گوانجو به تهران هم انجام میشه. این بلیت فروشی عمومی نداره، صرفا مخصوص ایرانی هاست و همین ایرانی ها هم در چندین مرحله غربالگری انجام میشه، به جز غربالگری هایی که توی چین تقریبا در تمام ورودی و خروجی ها انجام میشه، توی فرودگاه امام هم این غربالگری انجام میشه. حتی من امروز مشهد اومدم، مشهد هم غربالگری انجام شد، ولی قرنطینه ای نبود. نه، قرنطینه فقط مخصوص ایرانی های ساکن ووهانه که پرواز کردن از ووهان با هواپیمای چارتر ماهان. 56 ایرانی، 59 عراقی، 24 سوری و 1 لبنانی با هواپیمای ویژه چارتر ماهان. این هواپیما با تیم پزشکی خاصی بوده، چندین روز طول کشید با نظارت سازمان بهداشت جهانی این مجوز این و شرایطش به وجود اومد که خارج چند مجوزهای زیادی گرفته شد. همه این ایرانی ها تقریبا 3 هفته از داخل خونه هاشونن، یعنی از اون دوره نهانی که میگن دو هفته حد اکثر 2 هفته است، اینا بیشتر داخل خونه ها بودن. صدای علی قلی‌زاده، شهروند ایرانی ساکن شهر حفه چین را می‌شنیدید که به تازگی به ایران بازگشته. شما هم استقبال می‌کنیم که با نظراتتون و پیام‌هاتون، همینطور تجربه و مشاهداتتون، اگر مثلا از چین به ایران بازگشتید، آشنایی در اونجا دارید و یا موضوعات دیگر برنامه از جمله بحث سخنرانی آقای ترامپ و مسائلی که در مورد ایران مطرح کرد، دفاعش از کشتن قاسم سلیمانی و همینطور تشدید تحریم ها علیه ایران، نظری دارید، استقبال میکنیم اون رو با ما در میان بگذارید. در طول برنامه سعی میکنم بخونم. بی بی سی شما در تلگرام شناسه ما هست، پای پخش زنده برنامه در فیسبوک هم میتونید نظر بدهید. دیدگاه های شما در این برنامه در تلگرام به بی بی سی شما، بامدادی @bbc.co.uk 2044-370-412-22-22. و حالا همراه با فرشته غازی نگاهی به روزنامه های امروز صبح چاپ تهران بیاندازیم. بررسی روزنامه‌های امروز تهران رو در بخش اول شروع می‌کنیم با ابتکارهای پشت پرده اروپا از ابتکار، برجام و اتحادیه اروپا در کما از مستقل و آیا تاریخ تنش هسته‌ای در حال تکرار است از شرق. خب بعد از سفر رئیس سیاست خارجی اتحادیه اروپا به تهران، روزنامه‌ها همچنان در مورد بحث برجام و مذاکرات با اروپا صحبت می‌کنند. شروع کنیم با روزنامه ابتکار که معتقد اروپا موضعش کمی تعدیل شده در این مورد و از این موضوع استقبال کرده.
همینطور جلال خوش‌چهره در سرمقاله این روزنامه معتقده که موضع اتحادیه اروپا در تمدید مهلت حل اختلاف برجامی با ایران رو میشه به فال نیک گرفت. با این حال به سختی میشه ارادی اروپا رو برای جبران خسارت‌های ایران از بهار سال گذشته تا کنون پذیرفت. سرمقاله لویس ابتکار نوشته که زود موضع اتحادیه اروپایی رو با خوشبینی تعبیر کرد، اما گذشتن از سقف زمانی تهدید ارجای پرونده اختلافات به شورای امنیت میتونه دو طرف رو به فضای آرامش در تصمیم سازی برسونه. واکنش تهران در استقبال از تصمیم اخیر اروپاییان به اقدام این اتحادیه در تامین خواستهایی است که محقق نشدنشون تهران رو وادار به کاستن از تعهدات برجامی کرده. بورل اما گفته که هفته آینده راهی واشنگتن میشه تا نتایج گفتگوهاش رو با مقام‌های آمریکایی در میون بذاره. بنابراین بخش دیگر صورت مسئله مربوط به موضع دولت دونالد ترامپ خواهد بود. و روزنامه مستقل هم معتقده که بدون حضور آمریکا مذاکرات ایران و اروپا به جایی نخواهد رسید. هرمز شریفیان در این روزنامه نوشته که در شرایط کنونی اتحادیه اروپا و جمهوری اسلامی اگه این دو گمان بکنن که میتونن بدون حضور آمریکا مشکلات رو رفع و برجام رو نجات بدن، باید به هوش و شعور سیاسیشون شک کرد. شکی نیست که اتحادیه اروپا و جمهوری اسلامی به درستی به این امر واقفند، بنوشته آقای شریفیان که تلاشاشون برای رسیدن به یک توافق پایدار و مشترک بدون حضور ایالات متحده بی‌فایده و بی‌نتیجه خواهد موند. هر دو طرف اما به امیدی که به احتمال بسیار واهی هست دل بستن و اون هم سیاست انتظار و صبر تا بلکه در انتخابات آتی ریاست جمهوری آمریکا دموکرات‌ها بتونن با شکست ترامپ کاخ سفید را از جمهوری‌خواهان پس بگیرن. و بالاخره روزنامه شرق که معتقد ایران نباید سیاست تعاملی رو به سیاست تقابلی تغییر بده. روزنامه شرق در یادداشت‌هایی، یعنی در چند یادداشت، وضعیت فعلی در خصوص برجام، جمهوری اسلامی و اروپا رو شبیه دوران مهر 82 و توافق سعدآباد دونسته و یاسر نورعلیوند در این روزنامه نوشته که حداقل درسی که در این مقطع میشه از اون دوره گرفت اینه که نباید این بار هم سیاست تعاملی فعلی با یک سیاست تقابلی جایگزین بشه. نویسنده توضیح داده که در اون زمان در شرایطی که پرونده ایران به شورای امنیت ارجاع شد با روی کار اومدن دولت احمدی نژاد سیاست تقابل جویانه در دستور کار موضوع هسته ایران قرار گرفت که این سیاست موجب پر شدن شکاف بین دو سوی آتلانتیک و همسویی کامل اروپا با ایالات متحده شد. در شرایط کنونی در پیش گرفتن یک سیاست تقابلی نتیجه جز این نخواهد داشت. تجربه گام‌های پنجگانه کاهش تعهدات هسته ای هم به اعتقاد نویسنده نشون داده که فشار بر اروپا نه تنها اونها رو ترغیب و وادار به همکاری و اجرای تعهدات خود نمی‌کنه که برعکس موجب نزدیک شدن اونها به آمریکا میشه. فرشته قاضی مطالب دیگری هم از روزنامه‌های امروز صبح چاپ تهران برگزیده که در نیمه دوم برنامه خواهیم شنید. فعلا توجهتون رو به چند خبر کوتاه از ایران جلب می‌کنم. بزرگترین شرکت داروسازی دانمارک از دو ماه دیگر در ایران تولید دارو می‌کند. سفیر دانمارک در تهران گفته این شرکت در کرج انسولین تزریقی تولید خواهد کرد که در فاز اول محصولات خود را در داخل ایران توزیع می‌کند و در مراحل بعدی تولیداتش را به کشورهای همسایه و منطقه هم صادر می‌کند. آیت الله حسین نوری همدانی از سفیر افغانستان در ایران خواسته تا آمریکایی‌ها را از خاک افغانستان بیرون کنند. این مرجع تقلید نزدیک به حکومت ایران در قم و در دیدار با سفیر افغانستان گفته ملت و دولت افغانستان نباید اجازه جولان دادن آمریکایی‌ها را در منطقه بدهند. سخنگوی قوه قضاییه ایران گفته در پرونده روح الله زم مدیر کانال تلگرامی آمد نیوز 5 نفر دیگر هم بازداشت شدند. غلام حسین اسماعیلی گفته که برای این بازداشت شدگان هنوز کیفرخواست صادر نشده و نام افراد زیاد دیگری هم در پرونده مطرح است. دیوان عالی دادگستری ایران حکم بدوی 25 سال زندان برای علیرضا زیبا حالت منفرد از نزدیکان بابک زنجانی را تایید کرده است. رسانه‌های ایران از آقای زیبا حالت به عنوان جعبه سیاه بابک زنجانی یاد می‌کنند و نوشتند که تمامی اموال منقول و غیر منقول او ضبط شده است. و سخنگوی قوه قضاییه ایران در پاسخ به خبرنگاران گفته برای فردی به نام امیر رحیم‌پور به اتهام جاسوسی برای سیا حکم اعدام صادر شده و این حکم را دیوان عالی کشور تایید کرده است. غلام حسین اسماعیلی گفته امیر رحیم‌پور دستمزدهای کلان می‌گرفت و تلاش می‌کرد بخشی از اطلاعات هسته‌ای ایران را در اختیار سرویس آمریکایی قرار دهد. سخنگوی قوه قضاییه ایران البته جزئیات بیشتری درباره پرونده امیر رحیم‌پور ارائه نداد.
فرصتی هست تا نگاهی به سرخط مهمترین خبرهای روز بیندازیم. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در نطق سالانه خود در کنگره در حملات لفظی تازه‌ای به حکومت کشتن قاسم سلیمانی فرمانده سابق نیروی قدس سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و همچنین تشدید تحریم‌های اقتصادی علیه ایران دفاع کرد. تازه‌ترین آمار در چین هاکی است که طی 24 ساعت گذشته در تعداد افراد آلوده به ویروس کرونا یک جهش بزرگ دیگر صورت گرفته. بر اساس این آمار تعداد افرادی در چین که ویروس به آنها سرایت کرده از 19500 به بیش از 24000 مورد افزایش پیدا کرده و تعداد قربانیان بیماری هم به 490 نفر رسیده. و نتایج مقدماتی شمارش آرا در انتخابات درونی حزب دموکرات در ایالت آیووای آمریکا نشان می‌دهد که پیت بوچج و سناتور برنی ساندرز از سایر رقبا پیش افتادند. در اینجا به نیمه راه رسیدیم. ممنون که ما را همراهی کردید تا اینجا. در ادامه برنامه از تصمیم شورای عالی سیاستگذاری اصلاح طلبان را بررسی خواهیم کرد در ایران که اعلام کرده در انتخابات آتی مجلس در حوزه انتخابی تهران فهرستی ارائه نمی کنه. گزارشی داریم از محبوبیت اپلیکیشن تیک تاک در افغانستان که از اون برای اشتراک گذاشتن ویدیوهای کوتاه استفاده میشه و سریع هم به دنیای موسیقی میزنیم. شیداس به کاویانیتا کمتر از 20 دقیقه دیگر مروری دارد بر پرفروشترین ترانه های بریتانیا در هفته. در ایران شورای عالی سیاستگذاری اصلاح طلبان بعد از یک جلسه فوق‌العاده اعلام کرده که در انتخابات آتی مجلس در حوزه انتخابیه تهران فهرستی ارائه نمی‌دهد. این شورا در این حال حق احزاب اصلاح طلب را در ارائه لیست تهران به رسمیت شناخته و از آنجا که بعضی احزاب مخالف و بعضی موافق در زمین مورد ارائه لیست انتخاباتی در تهران بودند، شورا به احزاب اصلاح طلب اختیار داده که خود به عنوان حزب یا ائتلافی از احزاب فهرست ارائه دهند. حزب اتحاد ملت ایران اسلامی و اعتماد ملی از جمله مخالفان ارائه لیست و حزب کارگزاران و ندای ایرانیان از جمله موافقان ارائه لیست تهران هستند. حدود یک هفته پیش شورای عالی سیاستگذاری اصلاح طلبان در بیانیه از رد صلاحیت 90% کاندیداهای اصلاح طلب خبر داده و هشدار داده بود که اگر تجدید نظری در تعیین صلاحیت ها نشود، اصلاح طلبان نمی توانند تنها به عنوان آنچه در این بیانیه زینت المجالس توصیف شده بود در انتخابات حضور داشته باشند. این در حالی است که گزارش‌های منتشر شده در روزهای اخیر حاکی است که ظاهراً در وضعیت تایید صلاحیت نامزدهای اصلاح طلب تغییری رخ نداده. علی افشاری تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از واشنگتن به برنامه ما پیوستند تا بیشتر در این مورد صحبت کنیم. آقای افشاری خوش آمدید. احزاب اصلاح طلب میبینیم که دو دسته شدن، اونهایی که موافق ارائه لیست انتخاباتی تهران هستند و اونهایی که مخالفن. ریشه و دلیل این اختلاف دیدگاه چیه به نظر شما؟ به نظر من از زوایای مختلف میشه به این اختلاف نگاه کرد. یکی اساسا موجودیت این گروه ها هست. خب حزب اعتماد ملی و حزب اتحاد ملت به مراتب بیشتر، اینها خب وابسته به جناح چپ سابق هستند، نیروهای خط امام هستند. این نیروها به هر صورت در حوزه سیاست ورزیشون به طور نسبی اگرچه در سالیان گذشته با نگاه دولت محوری فعالیت کردند، ولی در هر صورت یک تأثیرپذیری نسبی هم از فضای اجتماعی دارند و به خصوص بخش از نیروهای بدنه این دو گروه سیاسی، باز هم تاکید میکنم در حزب اتحاد ملت بیشتری وجود داره، اینها به هر صورت یک نوع وابسته به فضای جامعه که احساس میکنه سرد هست نسبت به انتخابات مسئله دار هست و تقاضای برای تغییرات بزرگتری را طلب میکنه، اونها هم خواهان همراهی هستن با این موج اجتماعی و حضور اصلاح طلبان در این انتخابات مجلس 11 رو که برخی از خود نیروهای اصلاح طلب مدعی هستند که بیش از 70% کرسی ها پیشاپیش تعیین شده و رقابت محدود فقط در محدود 30% هست رو
یک نوع خودزنی برای نیروهای اصلاح طلب محسوب میکنن. اما اون دو گروه دیگری که به طور مشخص کارگزاران، البته و از کارگزاران باز به طور یک شرط خاصتری اون حزب ندای ایرانیان داره که اساسا این حزب ایجاد شده تا همون تصورات و انتظاراتی که نهاد ولایت فقیه داره و خطوطی رو و محدودهایی رو مشخص میکنه دقیقا همون نقش رو ایفا بکنه. برای طبیعی هستش که اینا در هر شرایطی حتی اگر هیچ کاندیدای هم نباشه باز در انتخابات حضور فعالی خواهند داشت. منتها کارگزاران از ابتدا محصول و مخلوق قدرت بود و نیروهایی در اون فعال شدن که اینا خودشون رو کارگزاران یا تکنوکرات و فنسالارهای جمهوری اسلامی تعریف میکردن که همیشه باید در قدرت باشن و موجودیت خودشون رو در بیرون از قدرت در خطر میبینن. از سوی دیگه بخش از نیروهایی که اینا پیوستن و بدنشون رو تشکیل میدن اساساً بر مبنای دریافت رانت و امتیازات و نزدیکی به قدرت حضور پیدا کردن و اگر این گروه این جایگاه رو از دست بده با یک ریزش گسترده یا نیروها مواجه میشه. بنابراین تفاوت‌ها رو باید در اینجا دید. البته به طور نسبی این دو گروه کاندیداهای تایید صلاحیت شده بیشتری از گروه‌هایی دارن که شرکت نکردن. منتها میشه پیش‌بینی کرد که حزب مردم سالاری هم به جمع همین کسانی که میخوان لیست بدن بپیوندن. همچنین مجمع روحانیون مبارز هم ترکیبش مشخص نیست. یک فاکتوری هم باز محور اختلاف رو نشون میده. اون فاکتور این هستش که از دید کارگزاران و ندای سازندگی مثلا ندای ایرانیان اینها معتقد هستند که باز میتونن از نیروهای تایید صلاحیت شده گمنام ناشناس یا نیروهای درجه سه اصلاح طلب حالا یه خورده تعهدات سپ و سختری بگیرن، میتونن تجربه لیست امید رو تکرار بکنن. اما حزب اتحاد ملت و اعتماد ملی معتقد هستن اون تجربه شکست خورده ای هست و نمیارزه و باید بر اصول اصلاح طلبی به طور نسبی اصرار کرد. منتها در پایان هر دوی اونها به نظر من در اینجا به وحدت میرسن، این شکاف تا حدی ترمیم میشه که به سمت تحریم انتخابات نخواهند رفت و هر دو طرف. خب آقای افشاری ببخشید چون فرصت کمی داریم، یک سوال دیگه میخواستم ازتون بپرسم که با این اختلافاتی که شما الان توصیف کردید اینها آیا چیزهایی هست که کوتاه مدت و مربوط به انتخابات و تا در این دوره انتخابات شاید هستیم، یا اینکه نه این اختلافات بعد از انتخابات هم میتونه ادامه پیدا بکنه؟ به نظر من ادامه پیدا میکنه. یعنی مجموعه اصلاح طلبان دچار یک حالت بحرانی هست، دچار سردرگمی هست. همین که به تصمیم واحدی نرسیدن گویای این وضعیت نابسامان هست. به نظر من یک ریزش معناداری رو ما شاهد خواهیم بود. بخش از این نیروها به مجموع نیروهای تحول‌خواه میپیوندن، بخشی به اپوزیسیون جمهوری‌خواه ارتی و سکولار خواهند پیوست و اون بخش هم که میمونن اختلافاتشون بیشتر خواهد شد. یعنی برخلاف سالهای اولیه دهه 90 که به سمت نزدیکی رفتن، الان تفاوتی که یک طرف اون حزب اتحاد ملت یا مشارکتی های سابق هستن با کارگزاران سازندگی بیشتر میشه و به طور نسبی هم نقش و جایگاه سید محمد خاتمی به عنوان مرجع ضعیف‌تر خواهد شد. بنابراین چه بسا دیگه ما یک مجموعه یک پارچه اصلاح طلب رو شاهد نباشیم. ممنونم از شما علی افشاری، تحلیلگر مسائل سیاسی ایران که از واشنگتن با ما صحبت می‌کردند. و حالا یک بار دیگر همراه با فرشته قاضی نگاهی به روزنامه‌های امروز صبح چاپ تهران می‌اندازیم. بررسی روزنامه‌های تهران رو در بخش دوم ادامه میدیم با شعاف قاتل پروانه‌ها از وطن امروز، سقوط هواپیمای اوکراینی از اعتماد و همچنین ایران و کرونا از ایران. خب شروع کنیم با روزنامه وطن امروز که انتقاد کرده از انتشار تصاویر سفیر سوئیس با داروهایی که از طریق کانال مالی سوئیسی به ایران فرستاده شده و این کار رو به اصطلاح شعاف توصیف کرده. همینطور ویدیوی سفیر سوئیس رو نمایش تحقیرآمیز خونده و نوشته که مماشات برجامی دولت با ترویکای اروپایی سوال برانگیزه، چه اینکه دولت در مقابل یک سال وقت‌کشی اروپا برای راه اندازی این سکس هم عملاً سکوت کرد. اما فارغ از نوع واکنش مقامات دولتی به کانال مالی سوئیس درباره نوع کارکرد این سامانه و نسبت تحریم‌های آمریکا با اون هم مسائل قابل تأملی به نوشته وطن امروز وجود داره. نویسنده ادامه داده که
مکانیزم پرداخت سوئیس یک اقدام تحقیرآمیز برای ملت ایرانه، به ویژه که طبق اعلام رسمی دولت سوئیس این مکانیزم بر اساس قواعد وزارت خزانه‌داری آمریکا عمل میکنه و وزارت خزانه‌داری آمریکا هم در پی دستیابی به اطلاعات فعالان تجاری ایرانه و برای دولت آمریکا دسترسی ایران به غذا و دارو صرفا بهانه و سرپوشی برای هدف اصلیشونه. و روزنامه اعتماد در رابطه با فایل صوتی منتشر شده مربوط به مکالمه برج مراقبت با یک خلبان در زمان ساقط شدن هواپیمای اوکراینی مطلبی داره. کوروش احمدی در این روزنامه انتقاد کرده از واکنش و ادبیات مقامات جمهوری اسلامی نسبت به انتشار این مکالمه و نوشته که محرمانه بودن یک سند مطابق قوانین ایران فرع و دیگر موضوعات مهم در چنین قضیه ای، خواسته آنکه نحوه انتشار این گونه اسناد در روزنامه‌نگاری غربی به گونه‌ای که مسئولیتی رو متوجه دولت‌ها نکنه امر رایجی هست. در چنین تحقیقاتی هم معمولاً قرار بر این هست که جزئیات نهایتاً منتشر بشه. آقای احمدی معتقده که مقامات زیرفت ایرانی نباید تصور کنند با مسکوت گذاشته شدن مسائل مربوط به سقوط هواپیمای اوکراینی، موضوع شامل مرور زمان شده و به تدریج به فراموشی سپرده خواهد شد. این موضوع از حساسیت بسیار زیادی برخوردار و ابعاد سیاسی و انسانی مهمی داره و دولت‌ها و شاکیان خصوصی فعالی هم پیگیر اون هستن. و بالاخره روزنامه ایران که به موضوع شیوع کرونا پرداخته و از بی‌اعتمادی مردم به عملکرد مسئولان ایران در این زمینه سخن گفته. روزنامه دولت ایرانی سوال طرح کرده که چرا مقامات وزارت بهداشت و درمان باید به طور مکرر تکرار کنند که در این باره، یعنی در رابطه با کرونا، صادقانه اطلاع رسانی کردن یا نظر میدن. پاسخ روزنامه دولت ایران به این سوال خودش این هستش که مشکل هم در حوزه بهداشت و درمان و هم در عرصه عمومی کشوره. کاهش اعتماد عمومی ریشه این مشکلات و در حوزه بهداشت و درمان باید در مواجهه با خبر مشاهده قرصهای مشکوک در کیک و پیشتر اخبار مربوط به ایدز در یک روستا و اخباری که درباره شیر منتشر شده بود قاطعانه، صریح و روشن‌تر برخورد می‌شد تا مردم نسبت به اخبار و گزارش‌های رسمی اعتماد پیدا بکنند. نویسنده روزنامه دولت ایران پیشنهاد کرده که نهادهای مدنی و اشخاص موجه و معتبر در هر حوزه از جمله بهداشت و درمان وارد میدان بشن، چون ماجرای هواپیما ضربه سنگینی به اعتماد عمومی زده و انتشار نوار اخیرش هم این ضربه رو تشدید کرده. فرشته قاضی روزنامه‌های امروز صبح چاپ تهران رو ورق می‌زد. یکی دو تا از پیام‌هایی که به دستمون رسیده براتون سریع بخونم. مرتضی نوشته در تلگرام که حرفای آقای در مورد حرفای آقای ترامپ راجع به آقای سلیمانی باید گفت که مطمئناً آقای سلیمانی تاثیرگذار بود، ولی با مرگش برنامه‌های سپاه قدس تعطیل نمی‌شود. همون سیاست‌های رهبری در منطقه ادامه پیدا می‌کنه. و سامان هم نوشته به نظرم رهبری را میتوانست فضای انتخاباتی را به مسیری هدایت کند که یک فضای اجماع ملی شکل گرفته و اصولگرایان در کنار اصلاح طلبان و نیز در کنار نیروهای اپوزیسیون در پارلمان بتوانند کرسی کسب بکنند. برنامه را با گزارشی از افغانستان حالا ادامه میدهیم. اپلیکیشن موسوم به تیک تاک که مثل اینستاگرام اپلیکیشنی برای به اشتراک گذاشتن ویدیوهای کوتاه است، در افغانستان جای پای خاصی برای خود باز کرده. تیک تاک در سراسر جهان حدود 500 میلیون کاربر دارد و با وجود آنکه آمار دقیقی از کاربران این اپلیکیشن در افغانستان وجود ندارد، اما به نظر می رسد که تیک تاک به طور گسترده در افغانستان مورد استفاده قرار می گیرد و زمینه سرگرمی را برای جوانان فراهم کرده. جزئیات بیشتر در این مورد در گزارشی از نجما زلا. آمادگی برای ساختن یک ویدیوی کوتاه و شروع ضبط، آن هم با وسیله تلفن هوشمند. فرشته عالمی برای این ویدیو آهنگ را لپسینگ یا لبخانی می کند. فرشته عالمی که مجری یکی از تلویزیون های خصوصی است، همیشه پس از اجرای برنامهش ویدیویی برای تیک تاکش می سازد. زمانی که من تیک تاک می سازم، من کسایی که امروی من کمک میکنه خود خانه خوراکایم هستن که یکیش خوبیخی دایرکتر هسته، اما هم شیریم که هر چیزی میگه من اونامو کارا میکنم و دوتا هم شیره یک دیگه هسته که اونام در چنج لوکیشن امروی من کمک میکنن و در دفترم خیر بینن همکارا هستن، ویدیوهای من ثبت میکنن. نصیر احمد با دوستانش اغلب غرق تماشای ویدیوهای تیک تاک در موبایلش است. چیزی که به دست می آورد لحظه سرگرمی و خنده است.
تیک تاکران افغان با گذاشتن ویدیوهای کوتاه و جذاب خنده را بر لبان بسیاری ها شگوفا می کنند. یک سال می شه که از تیک تاک کار می گیرم به خاطر که سرگرمی خوب است. ذهن آدم آرام می کنه. در شبکه های دیگر تصویرهای کشته شده ها و جنگ ها را نشر می کنند. چیزهایی که ذهن آدم بسیار خراب می کنه. تیک تاک اپلیکیشن شریک ساختن ویدیوهای کوتاه است. در این اپلیکیشن ویدیوی طولانی تر از یک دقیقه را نمیتوان به اشتراک گذاشت و ویژگی دیگر آن این است که با استفاده از صدای ویدیوهای گذاشته شده در آن کاربران میتوانند به آسانی ویدیوهای جدید تولید کنند. ولی اگر صدا را کپی نمی کنید باید زحمت بیشتر بکشید. احمد باتورزی کسی است که با صدای خود ویدیو تولید می کند. من او را همراه با دوستانش در گوشه از کابل در منطقه احمد شاه بابا می نیافتم. در هوای سرد و برفی سرگرم ضبط ویدیوهای خنداور بود. در روز جمعه ما ویدیوهای خود ضبط می کنم. در خانه که ما زندگی می کنم اینترنت بسیار جز ضعیف است. ما توسط کامره موبایل خود آفلاین ویدیوهای خود جور می کنم. بعد از او منتظر 11 یا 12 بجه شام می باشم که سرعت اینترنت زیاد شوه و ویدیو خود اپلود می کنم. بسیاری جوانان افغان، دختر و پسر، برای سرگرمی و شهرت از تیک تاک استفاده می کنند. از لپسینگ آهنگ ها گرفته تا ساخت ویدیوهای خنداور. اما علاوه بر شهرت و سرگرمی، تیک تاک برای افراد نظیر فرشته و باتورزی زمینه نمایش خلاقیت و هنرمندی را آن هم به شکل خیلی آسان فراهم کرده است. گزارش نجما زلال شنیدید. اما سری بزنیم به دنیای ورزش. اخبار ورزشی امروز را پوریا جعفری تهیه کرده. بله، اخبار ورزشی طبق روال چند شب گذشته باز هم راجع به مربی تیم ملی ایران صحبت خواهیم کرد. قرار بود که امیر قرنایی دیروز اعلام بشه، این اتفاق نیفتاد. حتی بعضی از وبسایت ها مثل ورزش 3 که خبر انتخاب شدن امیر قرنایی رو هم گذاشته بودن، بعد این خبر رو برداشتن و بعد گزینه های بیشتری مطرح شد. اسمایی که قبلا نشیده بودیم، خب امیر قرنایی مطرح بود، علی دایی مطرح بود، اینکه وحید هاشمیان مربی باشه واسه دو تا بازی صحبت شده بود. بعد خبرگزاری تسلیم یه خبر دیگه زد که وحید هاشمیان اگه که مربی بشه ممکنه که حشمت مهاجرانی مدیر فنی تیم بشه، که برای اولین بار بعد از سال 1978 42 سال پیش فردی که مربی تیم ملی ایران بوده ایران رو برای اولین بار به جام جهانی برد، حشمت مهاجرانی شاید که برگرده. از طرف دیگه مصاحبه‌ای که با آذری مدیر تیم فولاد شد، بحث جواد نکونام هم مطرح شد، بازیکن با سابقه تیم ملی دارای رکورد تعداد بازی ملی و همینطور کاپیتان سابق تیمش هم امروز بازی داره البته. و بعد اسم افشین قطبی هم توسط وبسایت ورزش 3 بار دیگه مطرح شد که افشین قطبی هم الان مشغول هستش در فوتبال چین، گفته که به صورت رسمی با او صحبت نشده. خلاصه بعد تمامی این مسائل رو روی همدیگه بذارید، مثل یک معادله چند مجهولی میمونه. ثابتاش مشخصن، یکی امیر قرنایی، یکی سپاهانه و یکی تیم ملی فوتبال ایران. متغیرای دیگه که هست وعید هاشمیان، علی دایی، به علاوه اسکوچیچ که مربی صنعت نفت آبادان که به صورت رسمی دیروز از این تیم جدا شد. انقدر گمان زنی ها و اتفاقهای مختلف و همینطور ترس اهالی فوتبال از همین دوتا بازی که قراره برگزار بشه جلوی حریفای خیلی پیش پا افتاده مثل هنگ کنگ و کامبوج باعث شده که دیگه ماجرا به یه حدی برسه که مردم انتظار اینو دارن که فدراسیون هرچه سریعتر حداقل اسم مربی تیم رو اعلام بکنه. خب پوریا، همچنان بمونیم در فوتبال، از تازه ترین ها در لیگ برتر فوتبال ایران چه خبر؟ بله، هنوز که بازی ها شروع نشده، هفته 19 هم یه مسابقه است امروز، مسابقه نسبتا مهمی است. شهر خودرو میره به اهواز که با فولاد بازی بکنه، ولی همه نگاه ها به فرداست، جایی که بار دیگه داربی تهران برگزار میشه، یا واژه شهرآورد رو هم استفاده کردن. و خب کنفرانس های خبری رو، نشست های خبری رو امروز خواهیم داشت. فرهاد مجیدی و یحیی گل محمدی بر بار سوم اگه اشتباه نکنم روی نیمکت پرسپولیس میشینه، یعنی قبلا سابقه حضور در مسابقه استقلال پرسپولیس داشته. فرهاد مجیدی به عنوان مربی نداشته، ولی به عنوان بازیکن جزو بازیکن‌های فوق
فوق‌العاده موفق استقلال بوده جلوی پرسپولیس و چندین بار تونسته دروازه پرسپولیس رو باز بکنه. یک مسابقه حساس دیگه هم همزمان برگزار میشه، نفت مسجد سلیمان، همزمان که منظورم امروز هست، با فاصله نیم ساعت بعد از مسابقه پرسپولیس و استقلال، و نفت مسجد سلیمان میزبان سپاهان اصفهان. و با تمام اخباری که در مورد امیر قرنایی شنیدید، در صورت اون هم کنفرانس خبری خواهد داشت. تصور من اینه که کنفرانس خبری قبل از بازی فردای تیم‌های نفت مسجد سلیمان و سپاهان همگی به تیم ملی مربوط خواهد بود و اینکه سرنوشت امیر قرنایی در تیم ملی در سپاهان چه خواهد شد. نوبت میرسه به برنامه هفتگی شیداس به کاویانی، مرور ترانه های پرفروش بریتانیا در هفته‌ای که گذشت. سلام به برنامه این هفته، خوش آمدید. I found that essence rare as Gang of Four. She doesn't think so, but she's dressed for the H-bomb. For the H-bomb. I found that essence rare, it's what I look for. I knew I'd get what I asked for. Oh, hang on, but you're the Andy Gill, Shenidim. گیتاریست گروه گنگ و فور که شنبه اول فوریه درگذشت. گروه تاثیرگذار دوره پست پانک اواخر دهه 70 و 80 میلادی. موسیقی گروه ترکیبی از پانک، دیسکو، فانک و مارکسیز بود و با اینکه هیچ وقت موفقیت تجاری نداشتند، اما تاثیرشون از سوی بسیاری از هنرمندان گروه‌های بزرگ دهه 80 و 90 میلادی اعتراف شده. هنرمندانی مثل مایکل استرایپ REM، کرت کوبین نیوانا، فانس فردیناند ریس اگینست شین و رد هات چیلی پپرز. گیل عضو بنیانگذار گروه بود، معروف برای شیوهی که گیتار می نواخت، استکاتو گیتار، و همینطور مغز متفکر ترانه های گروه بود. روح شاد این هفته جدول تکو انگار. Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Yeah, you got that yummy, yummy, yummy. آهنگ یامی از جاستین بیبر شماره 13 است، ثابته. اولین آهنگ بیبر که در سه سال گذشته خودش تنها بدون همکاری با کسی آن را خوانده. آهنگ هفته اول ژانویه به بازار اومد، تونست به رده 5 جدول بریتانیا و 2 آمریکا برسه. یامی از پنجمین آلبوم بیبر به نام چینجز که هفته دیگه به بازار ارائه خواهد شد. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. آهنگ Life is Good از Future و Drake شونه هفته، یک رده سقوط. Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. Say my day's a number, but I keep waking up. No, you see my text, baby, please say something. Wine by the glass, your man a cheapskate, huh? فیوچر رپر آمریکایی در کنار دریک رپر کانادایی، این جدیدترین همکاری اونهاست. اولین همکاریشون برمیگرده به سال 2015 و آلبوم What a Time to Be Alive. آهنگ تقریبا به دو قسمت تقسیم شده، اول دریک و قسمت دوم رو فیوچر اجرا میکنه. آهنگ تا به حال به رده 3 جدول بریتانیا و 2 آمریکا رسیده. قبلی ها 10 اریزونا نیوس، 9 لوئیس کپالدی، 8 بیلی آیلیش. Did a full 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but
Don't Stop Now از دوا لیپا شماره 6 یه رد سعود. If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Start Now از آلبوم جدید دوا لیپا است که به نظر میرسه در ماه آپریل راهی بازار شه. تهیه شده این کرک پاتریک، تهیه کننده بسیار موفق آمریکایی که اولین صدرنشین دوا لیپا رو هم تهیه کرده بود. نیو رولز از سال 2017. Don't Start Now تا به حال بین 10 تای برتر 20 کشور در دور دنیا بوده. Blinding lights as the weekend. Show what you do. Do it as you do. دسامبر سال گذشته The Weeknd دو آهنگ از آلبوم جدیدش رو راهی بازارها کرد. Blinding Lights و Heartless هر دو موفق بودن. Heartless سردشین جدول آمریکا شد، اما Blinding Lights در اروپا شاید به خاطر استفاده اون در تبلیغ ماشین مرسدس بنز سردشین بلژیک، آلمان، ایرلند، اسرائیل، هلند، نروژ، اسکاتلند و سوئد شد. بعید نیست که در بریتانیا همین کار رو تکرار بکنه. قبلی ها 5 Stormzy، 4 Eminem، 3 Roddy Ricch، اینم سردشین این هفته. By the wayside, like everyone else. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself. Our every moment, I started a place. Oh, hang it before you go, as Louis Capaldi, Paul Frusheng. Oh, hang it, Britannia. کپالدی موفق نشد چند روز پیش با آهنگ Someone You Love برنده جایزه گرمی بشه، ولی در عوض در بریتانیا به دومی سردشین خودش دست یافت. Before You Go با جهش از زده 4 به نوک قله رسید با فروش بیش از 66,000 نسخه. خب یادتون نره شما هم میتونین آهنگای ساخته خودتون رو برای ما بفرستین به آدرس ما در تلگرام BBC شما هشتگ تاپس، BBC شما هشتگ TOPS. خب پایان برنامه کوچه فرید. روبرتو موشی هفته آینده. خدا نگهدار. شیراس به کاویانی بود با برنامه این هفته مرور ترانه های پرفروش هفته در بریتانیا. در اینجا به پایان این ساعت از چشمانداز بامدادی میرسیم. با ما باشید تا لحظاتی دیگر با ساعت دوم چشمانداز بامدادی که با بولتنی از تازه‌ترین خبرها ادامه پیدا میکنه.